إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. الله ذوالجلال به ما مؤمنان خطاب کرده میگوید: ای مؤمنان، باطل نگردانید، حبطه نکنید، بیکار نکنید عملهایتان را، صدقه هایتان را، خیر و احسانتان را به منت نهادن و آزار دادن. رسول الله صلی الله علیه و سلم در حدیث فرمودند: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. گفتند 4 نفر است که در روز قیامت الله با آنها 3 گروه هستند که 3 گروه الله با آنها در روز قیامت سخن نمیگوید و با آنها به نظر رحمت نگاه نمی کند و آنها را از گناه و معصیت پاک نمی گرداند و 4م برای آنها عذاب دردناک است. یعنی گفتن 3 طایفه انسان در روز قیامت الله ذوالجلال به 4 عقوبت گرفتار می کند. یکی اینکه به نظر رحمت نگاه نمی کند، یعنی خوبی به آنها سخن نمی گوید و آنها را از گناه و معصیت پاک نمی گرداند و برای آنها عذاب دردناک است. گفتن که هستند آنها؟ اول اینکه المنان بما اعطا. اولینش، یکمیش همون انسانی که با اون چیزی که داده است منت میکند. یعنی میگه ما برای تو این چیز دادم، تو خودت کی بودی که امروز گپ میزنی؟ ما تو را این خوبی را کردم، ما تو را آدم ساختم، ما تو را مسد پولدار کردم، ما تو را کارت پیش بردم. یعنی به همو کاری کردگیش، خیر احسانی کردگیش نسبت یک شخصی که از او پول طلب میکند، پیسه طلب میکند، یک مشکلیش طلب میکند، میگه که من تو هیچ کس نبودی، من تو را آدم کردم. یعنی از جانب خودش میداند، خودش از اون بالا میداند. مشکل است. الله پناه بدهد. حالان که آیت قرآن است که و ما بکم من نعمت فمن الله. هر نعمتی که در شما هست از جانب الله هست. فقط تو میگی که الله من سبب کرد و به تو همین کمک رسانده تونستم. الله به ما توفیق داد که همین کار خیر برای تو کردم. ما برای همین کار انجام دادنش مسئول هستم. ما قرض بندگی ما اجرا کردم. فقط همین قضیه. یکمش همین منت دهنده، یعنی منت مینهد. و دویمش المسبل ازاره، شخصی که همین لباسش از بجلک دراز میکند از روی کبر و تکبر. یعنی ما از روی ضرورت، از روی یعنی احتیاط، از روی دیگر سببها و عذرها پاچه ازار یعنی لباس شیم میگیم همین را دراز میکنیم. اما انسان هایی که از روی تکبر یعنی دراز میکند و با آسمان نگاه کرده راه میرود و نسبت مؤمنان خودش بالا میداند، بسیار یک خودپسند است. در جامعه هم خیلی انسان ها دیده میشد. الله پناه دهد. اون انسان مسبل ازاره، یعنی ازارش دراز میکند از بجلک، از روی تکبر و از روی خودپسندی و منمنی، اون هم الله روز قیامت به نظر رحمت نگاه نمی کند. و المنفق سلعته بالحلف الكاذب. و سیمش همون انسانی که کالاشا، مالشا به قسم دروغ می فروشد. همون مال همون ارزش نداره، میگه همین مال ما همین خیلی است. اون مال کهنه است، مال روش پوشانده، غش کرده، پنهانکاری کرده، قسم میخورد که همین مالی نو است. مثلا همون مال عیبش میپوشاند،
ҳамуна қасами дар қасам ки ҳамин моли ман беҳтарин мол аст, 100 айбе ки дорад, чанд айбе ки дорад мепӯшонад айбша ҳамун молша. қасам мехӯрад, мисли ҷаллобҳое ки дар бозор нафаре ки гов мефурӯшанд бисёр қасам мехӯранд. ҳамин гова то ин ки буфурӯша ҳамун харидорро безор мекунад. садҳо қасам рӯи қасам мехӯрад ки ман ҳамин говм беҳтарин гов аст. ҳоло ҳамун арзиша надора, ҳамун гуфтагӣ ҳамун сифатҳо нест, ё ки дигар молша боша. зиёд қасам мехӯранд. нафаре ҳастанд ки барои молшон пешрафтан, барои колошон силатшон фурӯшда рафтан зиёд қасам мехӯранд. агар инсон молуш хуб ки боша, ба сифат боша, ҳамун харидор худаш кофта омада пайдо карда мехарад ҳамура, ба қимат нарх ҳам боша, аммо инсон ба хотири пайсаи дунёро дарёфт кардан қасами зиёд мехӯрад. хуб, ибни ҷарири табарӣ яке аз муфассирон гуфтанд ки садақаҳотона аҷру подошу мукофотша ба миннат ниҳодану ба озору азият додан ботил насозед, бекор насозед. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. در این تفسیر الله ذوالجلال در این آیت برای ما و شما باز فهموند که آنهایی که انفاق میکنند، یعنی میتیند در راه خیر و احسان مالشانا در راه الله، بعد از آن از پس او چیزی که انفاق کردن منت نمینهند، که منت که حالی گفتیم چی از بسیار منت میکند، گاب میزند از قفای مالش دادگیش، خیری کردگیش، یا که آزار نمیتید، همون انسانی نفقه را گرفتگی که بسیار دلشکسته شوه، برای آنها که منت ننهادن و آزار و اذیت ندادن بعد از انفاق کردنشون، برای آنها گفت اجر و مکافات و پاداشون در نزد الله است و برای آنها از وحشت و دهشت روز قیامت، از سختی و اون احوال روز قیامت یگام خوف نیست، یگام ترس ندارند. روز قیامت بسیار سخت است، اما آنها به خاطری که به خاطر الله، به خاطر رضای الله انفاق کردن و بعد از اون منت ننهادن و بعد از اون آزار اذیت ندادن، به گفتن و به منت کردن، گفتن اجرشون در نزد الله است و در روز قیامت یگام ترس ندارند و غمگین نیستند. برای چی مفسران میگن غمگین نیستند؟ برای اون چیزی که در دنیا باقی موندن. مثلا در دنیا فرزنداش است، الله برای آنها در هنگام مرگ غم از اونها دور میکند. دیگر یگام پروا نداره که فرزند او در دنیا مقصد چی میخورد و چی میپوشد. الله او را آرام میسازد که یعنی دیگر غم ندارد، دیگر راحت است که همون الله باز فرزندای مرا رزق میتید، باز فرزندای مرا هدایت میکند و اون چیزی که در دنیا باقی گذاشت یا که باقی نگذاشت. قول معروف و مغفرت خیر من صدقه یتبعها اذى والله غنی حلیم. گفتند سخن خوبه که انسان وقتی که یک سائل پرسنده پیشش میآید، یک چیز از اون میپرسد، وقتی که همونا چیز نمیتید، حاجت اون را برآورده نمیگرداند به دادن، اما سخن خوب میگوید به اون، یک مصلحت خوب میتید که همون انسان از نزدش خرسند میرود. و مغفرتش به معنای این است که از یک کسی که از دوست آزار و اذیت دید، یک سرزنش دید، اون سرزنش نمیکنه، بخشش میکنه. مثلا دوست هستن، برادر هستن، یک خطاگی کرد دوستش، اون بخشش میکنه، از اون میگذره. یک عمر در سر وی گفته نمیسته که تو مرا یک روز این خیلی گفتی، تو مرا فلان گفتی، تو قدیما قاری کردی، از یادش میبره، به خاطر الله او را میبخشه. گفتن انمی سخنی خوب و انمی بخشش بهتر است از همون صدقه که از پی اون آزار و اذیت داره، از پی او تو منت میکنی، از پس او تو با گفتن و با منت نهادن اون را دلشکسته میگردانی. و گفتن الله بینیاز است از بنده ها، والله الغنی و انتم الفقراء. الله بینیاز است. الله تمام ملک آسمان ها و زمین همین از جانب الله است و انسان مالکی دارد هر چقدر زیاد باشه مثل همون یک نوکی چلیک است که در داخل یک بحر ترکنی چقدر میگیرد، یک ذره همین قدر است.
و الله بنیاز است و الله مهربان است که بنده ها را به زود گناه کردن عقوبت نمیکنه. اگر الله همه بنده ها را به گناه و خطایی کردن که همه ما و شما امکان داره که به گناه دست بزنیم، خطا بکنیم، بنده هستیم، ضعیف هستیم، اما الله زود عقاب نمیکنه، زود در عذاب گرفتار نمیکند. ولو یؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابه ولكن یؤخرهم الى اجل مسمى. اگر الله مردم را، انسان ها را به گناهاشون و به خطاگیشون از روی زمین برداره که هر یک انسان امکان داره که یک گناه یا خطا از او واقع شود، هم در روی زمین یگان جنبنده نمیمونه، همه میمرد. اما الله چیکار میکنه؟ مهلت میتید برای توبه کردن. الله با انسان شرایط میتید برای توبه کردن. الله انسان باز سلامتی میتید که همین انسان بفهمد و به سوی الله باز بگرده. برای همون الله زود عقوبت نمیکند. بنده ها هم کوشش بکنیم از یکدیگر گذشت کنیم، بخشش کنیم، یعنی یکدیگر را ببخشیم، یکدیگر را مهربان باشیم با یکدیگر. یک قصه است، یک بوی در یک دهه زندگی میکرد، شخص ثروتمند، پولدار، و در همون دهه یک قصاب هم بود، گوشت فروش، فقط گوشت فروشی میکرد. مردمی کمبغل دیگر عادتا در زیاد کشورها، خصوصا کشورهای مسلمان نشین، اکثر فقیرها هستند، مردم احتیاج دارن و هر یک احتیاجاتی که به مردم پیدا میشید پیش بوی میرفتند که مثلا اگه پیسه در کار است، یک چیز دیگه در کار است، میگفت پیش من نیاین، من به شما کاری ندارم، پیش همون قصاب برین، از قصاب پرسین هر چی که میپرسین. و میرفتن پیش قصاب، حاجت های مردم را برآورده میکرد و هر کسی که گوشت لازم داشت به اون گوشت میداد، به پول، به پیسه. چقدر مردم از قصاب راضی بودند، خرسند بودند، اما از بوی راضی نبودند، بسیار بوی بد میدیدند. و چند مدت همین خیلی گذشت، یک وقت بوی کسل شد. مردم خبر شدن که بوی کسل شده است، نرفتن به عیادتش، به خبرگیریش. گفتن که فقط سرزنش میکردن که توی قدر پیسه و پول و مالی که داری چیکار میکنی؟ یعنی جمع میکنی، یک کاری خیری نمیکنی. و اونم میگفت که مرا به شما کاری نیست، پیش قصاب برین. فقط پیش قصاب روان میکرد. مردم بیزار شده بودن و هرچی سخنهای بد و ناسزا میگفتن، اما او صبر میکرد. و وقتی که بعد از کسل شدن از دنیا رفت، فوت کرد، مردم به جنازش نرفتن و همسرش با چند نفره خودش بود، کوشش کردن خودشون جنازش کردن، دفنش کردن. مردم میگه حتی اکثر مردم، زیادی مردم به جنازش هم نرفتن. و از همون روزی که باید دفن کردن، از فرداش دیگه مردم پیش قصاب برای گوشت میرفتن، گوشت نمیداد. میگفت اون نفری که پیسه گوشت، پول گوشت میداد، دیروز وفات کرد. مردم بعد فهمیدن که همه پول گوشت و پول همون احتیاجاتی که مردم دارن همین بوی میداد است. اینا ببینین، یعنی اون انسان نمیگفت که ما شما را پول میتیم، ما حاجت های شما را برآورده میکنیم، ما شما را گوشت میتیم، فقط به خاطر رضای الله میکرد، از پسش منت نمیکرد، از پسش آزار نمیداد. درجهش اللهم اجرهم عند ربهم. چند قسم انسان ها هستن که اجرشون الله خودش میتید، نه در برابر این کاری کردگیشون. اجرش الله از حساب خودش، او را ما حساب کرده نمیتونیم. به غیر حساب یعنی به حساب، اون به حسابش الله حسابش میره، ما چی نمیدونیم. یکیش صبر کننده ها هستن، یکیش اینهایی که خیر احسان میکنن و از پسش منت نمینیان. الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما انفقوا منا ولا اذى لهم اجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. گفتم معناش همین است. و در تفسیر همین آیات مفسران میگن در حق عثمان رضی الله عنه این آیات نازل شد که وقتی که 1000 دینار به نزد رسول اکرم صلی الله علیه وسلم برای قوت دادن یکی از غزوه ها آورده بود، در نزد رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ماند. وقتی که دید که رسول اکرم صلی الله علیه وسلم 1000 دینار، 1000 تنگه طلا، این به حاضر حساب که شاید 100,000 یورو شود، دستش در داخل همون طلا مینداختند، دینارا، و میگفتند که عثمان ضرر نکرده است بعد از امروز.
یعنی عثمان دیگر ضرر نمیکند بعد از امروز. و گفتن که اللهم لا تنس هذا اليوم لعثمان، ای الله این روز عثمان فراموش نکن. پیغمبر در حق عثمان رضی الله عنه دعا کردن که ای الله همین روزی که عثمان آورد 1000 دینار را داد امروز فراموش نکن. وقتی که پیغمبر در حقش دعای خیر کرد این قبول شده است دیگه. و در دیگر روایت که گفتن که دستاش بالا برداشته گفت یا رب عثمان اینی ردیت عن عثمان فرد عن، گفتن ای الله من از عثمان راضی شدم و تو هم از عثمان راضی شو. وقتی که پیغمبر از کسی راضی شد الله بدونه که از او بیشک شبه راضی است. تا طلوع فجر میگد همین دعا را میکردن. نگاه کنین به خاطر چی؟ به خاطری که انفاق کرد در راه پیشرفت مسلمان‌ها، قوت دادن مسلمان‌ها، از پسش آزار و اذیت نکرد، منت ننهاد. به این خاطر باز دیگر حدیث هم که هست که ثلاثه لا ينظر الله الیهم یوم القیامه العاق لوالديه والمرأة المترجله تتشبه بالرجال والدیوث. گفتن 3 نفر است که الله روز قیامت اونها را به نظر رحمت نگاه نمیکند. یکیش اون انسانی که پدر و مادرش اون عاق کرده است، یعنی از اون ناراضی است، پدر و مادر آزار و اذیت داده است. و یکی از اون گفتن زنی هست که خودش به مردها تشبیه میتید، مانند میکند، لباس مردی میپوشد و هر چیکاری که مردها انجام میتن از جهت زیب و زینت و لباس خودش به مثل مردها تشبیه میتید. گفتن لعن الله، لعنت کند الله، لعنت کرده است الله المتشبهات من النساء بالرجال والمتشبهین من الرجال بالنساء. گفتن لعنت کرده است الله اون زنهایی که خودشون به مردها تشبیه میتین و مردهایی که خودشون به زنها تشبیه میدن. زن باید رومال خودش داشته باشه، زن باید لباس دراز خودش داشته باشه، زن باید مثل مرد خیلی شیمو، یعنی لباسی که مردها میپوشن عادتاً باید نباشد. زن باید لباس زنی خودش داشته باشه، هرگز خودش به مردها مانند نکنه. و یکی دیگرش گفتن که دیوث، یعنی که مردی که در خاندانش زنش یا که دخترش یا که مادرش یا که خواهرش با عملهای بد با دیگر مرد انجام میتین، اونا پروایی نداره، از پس اونها یگان کوشش حرکتی نمیکنه که اونها را از راه بد، از راه حرام باز بگرداند. اونا گفتن الله روز قیامت با اونها به نظر رحمت نگاه نمیکنه. باز در دیگر حدیث هست که و ثلاثه لا يدخلون الجنه العاق لوالديه والمدمن الخمر والمنان بما اعطى. گفتن 3 نفر هست که داخل جنت نمیشوند. یکیش همین عاق پدر و مادر و دیگر نفری که همیشه عرق خورده میسته، عرق نوشیده میسته، شراب و خمر، و یکیش که منت نهاد با اون چیزی که به مردم و دیگر نفرها داده است. الله پناه بتید. و انسانی که انفاق کند مالش خالص برای رضایت الله و از پس او گفتیم آزار و اذیت نکند و اون مفسداتی که همون عملی صالحش باطل میکند انجام ندهد، الله برای اون گفتن اجر و ثوابی به حساب خودش وعده کرده است. و در یک قصه دیگر هم هست که یک پادشاه وزیری داشت و این وزیر هم به یک گناه مرتکب شد، به یک خطای مرتکب شد. یک کاری بود که پادشاه باید اون اعدام میکرد، قتلش میکرد به خاطر جرم و گناه انجام دادگیش. و در دربار پادشاه یک نفر از نزدیکی پادشاه پیدا شد که همین نفر مجرم وزیر از دربار پادشاه گریزاند. اون که یک روز مهلت داشت، امروز که جرم انجام داد فردا باید اعدامش میکردن، قتلش میکردن. و وقتی این نفر پیدا شد که این از دربار گریزاند برد، در راه که میرفتن شروع کرد به منت نهادن. گفت که حالا اگر من ترا از دربار پادشاه نمیگریزاندم، فرار نمیکردی، فردا در نزد دار ایستاده بودی، ترا پادشاه قتل میکرد.
گفت من از کاری تو متشکر هستم، بسیار خرسند هستم، بسیار خیر ببینی، بسیار کاری خوبه که انجام دادی، من این خوبیای تو را فراموش نمیکنم. باز چند راه میرفتن، باز شروع کرد به منت نهادن. گفت که ولی اگر من تو را از اونجا بیرون نمیکردم، ولی همون حلقه دار در گردنت آویزان بود، این ساعت یا ساعت دیگر میکشتن تا. گفت خیر چیکار کنیم؟ بسیار کاری خوب کردی، رحمت، بسیار کاری خیر ببینی، الله خیر جزای خیر بده. باز در راه میرفتن که باز شروع کرد. گفت که ولی اگر من تو را از همونجا بیرون نمیروردم و فرار نمیکردی، ولی الکی مرده بودی، خلاص بودی دیگه. گفت که میرم پیش پادشاه، خود ما میسپارم، بگذار مرا دار بکشه، قتلم بکنه، اعدام میکنه. گفت به چه خاطر؟ گفت به خاطر که هر یک باری که تو مرا سخن میگی و آزار میتی، به همون کاری کردگی منت منهی، من گفت هر بار به حسابی که یک بار کشته میشم، از اون برم گفت یک بار همون پادشاه بکشه مرا، قتل کنه، اعدام میکنه، این برای من سبکتر است از اون که تو هر بار مرا ببینی و بگی، هر بار ببینی بگی من تو را گریزاندم، من تو را خلاصت کردم، من تو را رهایت کردم، از این بهتر است که من برم خود ما گفت در همون حلقه دار ببینم. خب همون شرح حدیثی که بود میگیم دعا میکنیم ان شاء الله که 3 نفری که الله با اونها روز قیامت سخن نمیگوید. امام مسلم در صحیحش از حدیث ابی ذر گفته است که رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند که 3 طایفه انسانی که الله روز قیامت همراه اونها سخن نمیگوید: 3 لا یکلمهم الله یوم القیامه ولا ينظر الیهم ولا یزکیهم ولهم عذاب الیم. میگه همین رسول اکرم صلی الله علیه و سلم 3 بار تکرار کرد، 3 بار از بزرگی همین گناه ها 3 بار تکرارش کرد. بعد ابوذر گفت خابوا و خسروا، فقال ابوذر خابوا و خسروا، گفت اونها ضرر دیدن، اونها زیان دیدن. کی هستن اونها یا رسول الله؟ با ما وصفشون کن، بگو کی هستن؟ خابوا و خسروا. و گفتن که المنان الذي لا يعطي شيئا الا منه، منت نهنده که هر یک چیزی میدهد منت مینهد، وقت بعد از دادن گفته میستد. و دویمش گفتن نفری که المنفق سلعته بالحلف الفاجر، نفری که کالوشا مالشا محصولاتشا میفروشه با قسم دروغ، زیاد قسم میخوره، مال به صفت به صفت نشان میدهد. و گفتن سیمش همون که والمسبل ازاره، نفری که ازارشا لباس شیمشا از بجلک پایان دراز میکند، از روی تکبر و خیالا، از روی خودپسندی و منمنی که با اون پوشیدن لباسش دیگر رو از خودش پس میدونه، خودش بالا میدونه. و آخر دعوانا ان الحمد لله.